درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. افشین هستم با 1000مین برنامه که در این کانال آپوزیت داره منتشر میشه و در اختیار عموم گذارده میشه. فکر کردم که این 1000مین برنامه جا داره که من هم یه تشکر ویژه، یه سپاسگزاری ویژه از شما داشته باشم، همین که یک گزارش کلی بهتون بدم راجع به اینکه چه اتفاقی افتاد در این 11 سال فعالیتی که من در فضای رسانه‌ای به صورت مستقل داشتم بدون اینکه توی رسانه‌ای کار بکنم و خودم با اون دید خودم اخبار رو منتقل کردم، منعکس کردم و چی شد که اینطوری شد. خلاصه خیلی کوتاه البته خواهم گفت این گزارش رو، چون اگه بخوام با جزئیات بگم واقعا باید یک کتاب بنویسم راجع به اون اتفاقاتی که افتاده. شاید هم نوشتم در آینده. به صورت کلی اولا که از شما خیلی سپاسگزارم، شمایی که همراه این برنامه بودین و حمایت کردین، حتی با کامنت هایی که نوشتین، با لایک هایی که زدین، با اشتراک گذاری هایی که کردین حمایت کردین و شما باعث شدین که این صدا به گوش بقیه هم برسه و گفتم اگر مفید یافتید در اشتراک گذاری هم جدا کوشا باشید. در روز نخست گفتم اینو و واقعا جواب داد. به نظر من فقط به همت شما بود که این برنامه رسید به جای مختلف. تجربه‌ای که داشتم از کار کردن در رسانه، حالا من از ابتدا شروع کنم. من سال 2013 مثلا بگم امروز چه روزی است؟ امروز 4 دی برابر با 24 ژانویه 2024 میلادی است. ببخشید 24 دسامبر 2024 میلادی است. 4 دی 24 دسامبر 2024 میلادی. چقدر 4 داشتیش. و برگردیم به سال 2013 در تقریبا آخرین روز اپریل اول می 2013 30 اپریل 2013 من اخراج شدم از صدای آمریکا که هنوز راجع به جزئیاتش برنامه‌ای نساختم، چیزی نگفتم. شاید یه روزی این کاری کردم و الان 1000 تا برنامه اینجا ساخته شده، هیچ کدومش راجع به این موضوع نبوده تا امروز و این موضوع رو باز نکردم هنوز براتون چون ضرورتی نمیدیدم. به هر حال من بعد از اینکه اخراج شدم دیدم که یه سری اخباری میاد در این فضا، در فضای خبری، در فضای خبرنگاری داره اخباری میاد که به گوش شما نمیرسه و اون زاویه رو هیچ کس نشون نمیده. با اینکه این همه ما موقع هم صدای آمریکا داشت برنامه درست میکرد، برنامه زیادی، روزی 4-5 ساعت برنامه زنده داشت و هم BBC اون هم روزی 4-5 ساعت داشت و بعدن که من و تو و ایران اینترنشنال اینا هم در سالهای بعد اضافه شد و الان که میدونیم ما دویچه وله فارسی داریم، ایندیپندنت فارسی داریم، خیلی رسانه‌های فارسی زبان زیادی داریم که با بودجه دولت‌های خارجی دارن اداره میشن. و من اون موقع در همون سال 2013 که VOA و یعنی صدای آمریکا و BBC فارسی بودن دیدم که اون اخباری که بعد به گوش مردم برسه رسوندن نمیشه. تصمیم گرفتم 10 تا برنامه به صورت نمونه درست کنم تا مشخص بشه که چه جور اخباری بعد به مردم برسه که نمیرسه و هیچ وقت فکر نمی‌کردم که قراره 10 سال دیگه طول بکشه، من 11 سال دیگه قراره این کار ادامه بدم و قراره 1000 تا برنامه من. اصلا هیچ تصوری از این موضوع نداشتم و اگه کسی بهم میگفت میخندیدم بهش. به هر حال بعد از اون 10 تا برنامه تصمیم گرفتم که دیگه ادامه ندم، چون یه مقدار پولی هم که جمع کرده بودم از قبلش اونم تقریبا تموم شد و دیگه من موندم و خودم و به خاطر بیشتر از همه به خاطر حمایت هایی که شد و خیلی تشویقی که شد از طرف مخاطبان و البته دوستی اومد حاضر شد برای این مدت کوتاهی به من یه مقدار کمک بکنه و اینم باعث شد که یه انگیزه پیش اومد که من ادامه دادم این کار تا اپوزیت 407 رفتم، بعد سکته مغزی کردم و خلاصه یعنی یه مدتی دیگه از نظر جسمی توان ساخت اپوزیت نداشتم. همچنان بعد از این 1000 تا برنامه به جرئت بهتون میگم که اپوزیت سخت‌ترین برنامه‌ای بود که من تولید کردم و هنوزم این اپوزیت 408 هم که ساختم تازه دیدم که چقدر واقعا این برنامه متفاوت هست
از برنامه‌های دیگه، حتی از نظر تولیدش. به هر حال 408 برنامه آپوزیت کلا ساخته شده. خب تا حدود 330-40 تقریبا هر هفته بود و بعد از اون دیگه وقفه افتاد. مثلا 2 هفته یه بار، 3 هفته یه بار یه آپوزیت ساخته میشد تا رسیدیم اینجا. و بعد هم مصاحبه ها، برنامه‌های مختلف، لایف هایی هم که در ضمن در همون قبلش من می ساختم، لایف ها هم در زمینه یا برنامه‌های زنده هم که درست میکردم بیشتر برای اطلاع رسانی بود. از اول هم خب من میگفتم که اصلا شعار اپوزیت این بود که این برنامه با هدف اطلاع رسانی ساخته میشه، این به هدف خندوندن شما یا چیزای دیگه ساخته نمیشه، با هدف اصلی اطلاع رسانیه. حالا خب طبیعت اون برنامه طنز بود، خب طبیعتا میتونست یه جایی هم خنده‌دار باشه، خنده تلخ بود البته، واقعا طنز تلخی بود، ولی خب این زبان برایی بیشتری داره، عمق بیشتری پیدا میکنه توی جامعه و در افکار عمومی و برای همین من این استایل رو انتخاب کردم برای تولید اپوزیت و بیشتر حالت خبری داشتون برنامه. هر هفته یک اخبار کلی میدادم و بعد از یه مدتی، بعد از چند سال، برنامه‌های زنده رو شروع کردم که اونم خب من متوجه خیلی از مسائل شدم در طول این کاری که انجام میدادم و یه جورایی رسیدم به ریشه مشکل که اصلا این بلایی که سر ما اومد و همچنان هم در جریان هست ریشش کجاست، از کجا داره میاد و انقدر این حقیقت وحشتناکه و غیر قابل باوره که مجبور بودم بیام یه خورده تاریخ آمریکا و تاریخ خودمون رو بازگو بکنم. در اون برنامه‌های زنده بیشتر راجع به اینا صحبت کردم تا بشه درک و فهم درستی داشت از اینکه واقعا ما از کجا داریم ضربه میخوریم. یعنی من احساس کردم ما مثلا توی اتاق تاریک هستیم و همینجوری مشت میخوره تو سر صورتمون و نمیبینیم این مشت از کجا داره میاد. و این برنامه که برای شناخت تاریخ بود بیشتر برای این بود که یه نوری اینجا توی این اتاق بندازیم تا ما ببینیم که این مشت داره از کجا میاد. و خب امروز تقریبا دوستان دیگه هم از جاهای دیگه شروع کردن به افشاگری و صحبت کردن و خب فکر میکنم که الان اکثریت جامعه، میتونم بگم فعالین سیاسی داخل به خصوص، میدونن که این مشتا داره از کجا میاد، این ضربا رو ما داریم از کجا میخوریم و دیگه الان همه دارن صحبتشو میکنن خوشبختانه. و بعد همینجوری اومدیم جلوتر. بعد از اون هم مصاحبه های شروع شد، مصاحبه های زیادی داشتم با دکتر نوذری گرامی، با پدر هومر، با شهرام سنجابی گرامی، با شهرام سبزواری گرامی و با فریبرز کرمی زن، جناب سروان خودمون، که توصیه های امنیتی بود. هر کدوم در الان پلیلیستاش هست توی کانال اپوزیت که واقعا همش در راستای همون اطلاع رسانی از زوایای مختلف، از منظرهای مختلف ما سعی کردیم که هموطنانمون آگاه کنیم. اون دوستان هم به کمک من اومدن و حالا دکتر نوذری از منظر علمی با شهرام سنجابی گرامی رفتیم یه سری برنامه تاریخی درست کردیم، چه تاریخ آذربایجان، چون برنامه معماری، مجموعه های جالب شد. با پدر هومر واقعا یک انقلابی بود در شناسوندن فرهنگ ایران. واقعا من خیلی خوشحالم از اینکه این مجموعه ها درست شد همش و الان هست روی این کانال اپوزیت و مونده برای آیندگان، برای جوانانی که میخوان ایران رو بهتر بشناسن یا میخوان مطالعات تاریخی حتی داشته باشن. این مجموعه الان در دسترسشون هست در کانال اپوزیت. و عرضم به خدمتتون که در این 11 سال و خورده‌ای ما حدود، یعنی این 1000مین برنامه‌ای هستش که داره منتشر میشه. برنامه‌های پدر هومر رو کسانی که علاقه دارن به شناخت فرهنگ ایران، خصوصا برنامه مجموعه 5 قسمتی آیین مهر و امشاسپندان هم، اونم یه 5-6 قسمت هست. این دوتا رو حتما ببینید تا ریشه فرهنگ ایران بشناسید. و بعد هم خب خود شاهنامه هایی که ما حدود 76 تا شاهنامه با هم درست کردیم، برنامه شاهنامه با هومر آبرامیان و البته بکنم 15-16 تا 20 تا برنامه خدایی نامه با هومر آبرامیان ساختیم. همش در راستای آشنایی مردم با آشنایی ایرانیان یا علاقمندان به فرهنگ ایران با فرهنگ ایران هست. و واقعا اون نگرشی که پدر هومر داره به این
هومر آبرامیان اسم دقیق کاملشون است، دارن به این فرهنگ ایران یک نگرش خیلی خاصی است که جالب بود، یعنی به نظر من مفید بود برای همه هموطنانی که علاقه‌مند هستن به این موضوع و آیندگانی که میخوان راجع به فرهنگ ایران بدونن. یک مجموعه خیلی بی‌نظیری درست شد. از اون طرف افشاگری ها یا توصیه هایی که شهرام سبزواری گرامی کرد راجع به قتل فرماندهان، چگونگی قتل فرماندهان، یا برنامه‌های تحلیلی که با هم داشتیم راجع به اتفاقات زیادی که مخصوصا در این یک سال گذشته افتاد، به نظرم اونم یک مجموعه خیلی جالبی بود. من جمله از طرفی توصیه های امنیتی جناب سروان خودمون فریبرز کرمی زند که یک نظامی میهندوستی که البته شهرام سبزواری هم همینطور نظامی بودن و نتونستن کنار جمهوری اسلامی بایستن و در کنار این جنایت هایی که در جمهوری اسلامی میکنه در حق مردم کشورمون، صدماتی که داره به کشورمون میزنه، نتونستن تحمل کنن و راه سختی رو شروع کردن. من شاهد بودم که چه سختی هایی کشیدن تا همین امروز و میهن پرستانی هستن که باید قدرشون رو بدونیم. از طرفی شهرام سنجابی گرامی هم یک روایت خیلی جذاب و جالبی داشت از تاریخ و بیشتر انگیزه ساخت اون برنامه برای مقابله با اندیشه‌های تجزیه طلبانه که مخصوصا در منطقه آذربایجان انجام میشه، با حمایت کشورهای خارجی، با حمایت ترکیه، با حمایت دولت، من اسمشو میذارم دولت جعلی آذربایجان که در شمال ایران تشکیل شده که اصلا منطقه آذربایجان نبوده هیچ وقت و اسم اونجا رو استالین گذاشت آذربایجان. به هر حال اینا خیلی تلاش‌های زیادی میکنن و کردن که اندیشه‌های پانتورکیسم و ضد ایرانی رواج بدن و ما به همین دلیل اسم این برنامه رو گذاشتیم تاریخ آذربایجان. همون تاریخ ایران هست و آذربایجان هم پاره ایران، سر ایرانه و نمیتونن این سر رو از ایران بگیرن و ما برای همین اسم این برنامه رو گذاشتیم تاریخ آذربایجان. تا الان هم حدود 33 قسمت رو منتشر کردیم، 34 رو میشو فردا منتشر میکنیم و همینجوری در ادامه داریم همچنان تولید میکنیم، ضبط میکنیم و دوستان دیگه هم به صورت مقطعی اومدن این سری برنامه با هم درست کردیم. مثلا در زمینه محیط زیست، در زمینه تحولات اروپا دوستانی بودن که همراه شدن و هستن همچنان. من خودم فرصت نکردم برنامه باشون تولید بکنم و احتمالا در آینده خواهیم داشت بازم برنامه با هم و خلاصه اینجوری شد که 1000 تا برنامه تولید شد در روی کانال آپوزیت و البته حمایت های شما انگیزه مضاعف تولید میکرد برای اینکه ما باز هم ادامه بدیم به این کارمون. هممون نیرو میگرفتیم از همین حمایت هایی که شما کردین، از همین بازدید هایی که شما داشتین، کامنت های مثبتی که میذاشتین برامون. سپاسگزارم ازتون. و البته در کنار این اتفاقات در این 11 سال خب من چالش های زیادی هم تجربه کردم، چالش های زیادی از جمله همکاری هایی که با رسانه های مختلف داشتم و متوجه شدم که واقعا این رسانه ها یک دکانی بیش نیستن و من تجربه خوبی نداشتم از همکاری با هیچ کدومشون. در آپوزیتک 4 یه بخشش رو توضیح دادم، به صورت خاطره تعریف کردم که چی دیدم، یعنی از خود صدای آمریکا تا تمام رسانه‌هایی که در لس آنجلس باشون کار کردم، پارس تیوی، تلویزیون کانال وان، تلویزیون اندیشه و همینجوری بیا جلو تا همین آخرین تجربه هم تجربه خوبی نبود. شرمندم که بگم اصلا اینو. به هر حال حالا نمیخوام باز کنم این موضوعاتو، ولی این تجربه خوبی نداشتم با هیچ رسانه‌ای و همه در حقیقت میخواستن استقلال رو به نوعی بگیرن، به انواع مختلف و انواع مختلف سعی کنن یه جوری دیکته کنن، یا اگر مثلا مبلغی پرداخت میکنن بگن که خب در قبال این تو هم باید اینجوری برنامه درست کنی یا اینو بگی یا اونو نگی، از این حرفا که خب ما زیر بار نرفتیم و وفادار موندم به حقیقت و شما هموطنانی که دنبال حقیقت هستین و عرضم به خدمتتون که در ادامه هم
گفتم خیلی کوتاه میخواستم این برنامه رو برگزار بکنم، فقط یه گزارش کلی بدم. باز هم از همتون سپاسگزارم. و الان هم که خب داریم میبینیم اخبار ایران، اخبار خیلی عجیبی داره از ایران به گوش میرسه. رسما در داخل ایران برنامه یوتیوبی تو یوتیوب هم میذارن دیگه، میدونن که در هیچ کدوم از این رسانه‌ها کسی اینا رو نگاه نمیکنه و میذارن تو یوتیوب برنامه ها رو. مصاحبه های خیلی شیک و تر و تمیزی برگزار میشه با تولید خیلی حرفه‌ای، چند تا دوربین و نمیدونم استودیوی مرتب منظم، برنامه تولید میشه، مجری مسلط و یعنی حرفه‌ای، همه چی حرفه‌ایه و میان رسما صحبت از سقوط جمهوری اسلامی میکنن داخل ایران. خیلی جالبه. خب اینا بوی سقوط جمهوری اسلامی میده. خامنه‌ای در طی، من یه عکسی تنها چیزی که امروز نشون میدم اینه، در طی 11 روز 3 تا سخنرانی کرده. من به عنوان یک متخصص خامنه‌ای بهتون میگم که این یک رکورده، واقعا جا داره الان اون قسمتی که میگم ما رکورد زدیم، الان هم 2 مرتبه رکورد زد. 3 تا سخنرانی تو 11 روز، هیچ وقت همچین چیزی نداشته. این نشون میده که دستپاچه است، نشون میده که حکومت دستپاچه است به طور کلی. از اون طرف برنامه‌هایی ساخته میشه که داره صحبت از سقوط جمهوری اسلامی میکنه. وزارت اطلاعات و اینا، این همه سیستم‌های امنیتی هیچ کاری به کارش ندارن. عناصر خودسر هم نمیرن تظاهرات بکنن. دفتر این استودیویی هم که داره اینا رو تولید میکنه اصلا کسی بهش کاری نداره. خب اینا همش عجیبه دیگه. و خوشبختانه من یه خبر خوبی که براتون دارم، مخصوصا برای هموطنانمون در خارج از کشور که خیلی نگران ایران هستن و آینده ایران هستن، میخوام بهتون بگم که نگران نباشید. مردم ایران واقعا اون اکثریت آگاهی، یعنی یه جمع آگاهی هستن در ایران. معمولا در تمام جوامع، اون چیزی که من تجربه کردم بر اساس مطالعات تاریخی، در همه جوامع یه قشر نازکی هستن، مثلا 1-2% جامعه هستن که آگاهن و میرن بقیه رو آگاه میکنن و اونها همیشه تغییر ایجاد میکنن، همون 1% یا 2%. الان به نظر من اون لایه بیشتر از 2%، شاید 5% بشه و خیلی هم خوب آگاهه، خیلی هم خوب قشنگ فهمیده همه چیو و کلا سرش نمیره و خیلی هم خوب ابزار اینترنت هم هست، صداشون به بقیه میرسه و مردم ایران به نظر من به پشتیبانی اون 4-5% آگاهن و نیازی به نگرانی نیست. نگران نباشین، خوشبین باشین از سقوط جمهوری اسلامی. اولین اتفاقی که میفته اینه که دست این دوست‌ها کوتاه میشه از ثروت‌های ایران. این حکومت یک حکومت دست نشانده است. اینی که حالا میترسونن مردم، میگن آقا کشورهای خارجی میخوان بیان تجزیه بکنن. همین جمهوری اسلامی خودش عامله که همون کشورهای خارجیه. از روز اول بوده، از روز اول به کمک توطئه و کمک همه جوره این کشورهای خارجی، از انگلیس و آمریکا بگی برو تو تمام کشورهای اروپایی، به طور مشخص کشورهای غربی، قدرت گرفت از رسانه هاشون تا بعداً کمک های مالی، معاملاتی که پشت پرده داشتن با جمهوری اسلامی در زیر یک پوشش دشمنی ساختگی که در حد آتش زدن پرچم بود، اینو قایم کردن. این رابطه رو قایم کردن و در حقیقت یک جور میتونم بگم استعماری مدرن بود و مردم امروز آگاه شدن به این موضوع، اینو فهمیدن، نشانه هاش هم میدونن. یعنی هر زمانی اگه هر حکومتی بیاد بخواد کوچکترین حرکتی بکنه همراستا با جمهوری اسلامی، همراستا با تاراج منابع طبیعی ایران، همراستا با کلا سر مردم ایران گذاشتن، مردم میفهمن و جلوشو خواهند گرفت. مهم اینه که این سیستم بریزه پایین، که داره میریزه، دارن صحبتشو میکنن. میگم این 3 تا سخنرانی خامنه‌ای در 11 روز خودش یکی از همین نشانه هاست که نشون میده این حکومت دستپاچه است و سراسیمه داره رفتار میکنه. و عرضم به خدمتتون که از طرفی سقوط بشار اسد خب صدمه شدیدی زد به جمهوری اسلامی، از نظر به همراهان جمهوری اسلامی، به حامیان جمهوری اسلامی، کسانی که تبلیغ میکردن روی این ماجرای مقاومت و اسرائیل بعد نابود چه مانور میدادن در بین جوانان و سعی میکردن که این القا کنن یعنی دلیل وجود جمهوری اسلامی رو القا بکنن به نوعی و به مردم بقبولونن که
برای این بعد جمهوری اسلامی به مردم که به یه سری از معمولا تو قشر مذهبی و فقیر جامعه اهداف خودشون رو پیدا میکردن. من سپاسگزارم از دوستانی که کمک میکنن در این چت، میبینم کامنت ها رو میخونم، کامنت های خیلی قشنگی میذارین، سپاسگزارم ازتون و عرضم به خدمتتون که برگردیم به موضوع ایران. جمهوری اسلامی از بعد ایدئولوژیک ورشکسته است، یعنی هم اسلام دیگه اون ارج و منزلت، ارج و قربی که در بین جامعه، در افکار عمومی در بین جامعه ایران داشت دیگه نداره. به شما میتونم بگم بسیاری از مردم ایران متنفر شدن از اسلام، بسیاری از مردم ایران. شاید از این نظر ما در خاورمیانه یگانه باشیم به نسبت جمعیت مردم ایران که کاملا از اسلام بریدن و اون تیکه‌ای هم که حالا به اسلام خوب اعتقاد دارن، اونها هم خیلی تفکرات روشن یعنی روشن و جلویی دارن که دیگه اون مذهبیون فناتیک یا بگم خرافاتی عدهشون یا درصدشون خیلی کم شده دیگه. و اینم باز به نظر من یکی از همون جایی که ما میتونیم امیدوار باشیم به آینده ایران. من می‌خواستم 2 تا مثال براتون بزنم. ببینید بعد از جنگ جهانی دوم ژاپن و آلمان تقریباً با خاک یکسان شدن، یعنی تمام کارخونه، سپاسگزارم از کمکتون، تمام کارخونجاتشون، تمام صنایعشون، دانشگاهاشون، مدرسه، همه شهرهاشون صاف شد. یعنی مثلا توکیو صاف شد، برلین صاف شد، هیچی نمونده ازش. عکسایش هست، بریم ببینید خرابه های برلین یا شهرهای دیگه آلمان رو، شهرهای دیگه ژاپن رو. خب 2 تا بمب اتم اصلا انداختن توی ژاپن که 2 تا شهر رو کاملا نابود کردن. خب الان ببینید تصاویر امروز اون شهرها رو، ببینید چه جوری ساخته شد این شهرها. چرا ساخته شد؟ به خاطر مردمش، به خاطر فرهنگش، به خاطر اینکه اون مردم بودن که این کشور رو ساختن، این شهرها رو ساختن 2 مرتبه. و اون کشور رو الان میبینید که جزو 2 تا میتونم بگم ابرقدرت اقتصادی و صنعتی دنیا هستن هر دو. ما هم در همون مسیر میتونیم حرکت کنیم. به نظر من ما اون پشتوانه رو داریم. فرهنگ ایران فرهنگ بسیار پیشرو تمیزی هست. برنامه‌های پدرعمر رو ببینید، برنامه‌های هومر آبرامیان رو ببینید، آشنا میشیم با فرهنگ رو و ببینید چقدر پیشروتره از بسیار از فرهنگ‌های دیگه دنیا. و ما این شانس رو داریم که ایران رو داریم و این یک ستونیه که ما میتونیم همه بهش تکیه بدیم. هر چقدر بیشتر رابطمون رو با این ایران نزدیکتر بکنیم، خودمون رو مسیر درستری رو طی میکنیم. به نظر من در طی این 10-11 سالی که من در این فضا بودم، البته 5-6 سالی هم که توی صدای آمریکا بودم، به هر حال آشنا شدم با فضای اپوزیسیون یا مخالفین جمهوری اسلامی و فضای رسانه‌ای. به هر حال در تجربه‌ای که من داشتم به این نقطه رسیدم که ما فرهنگ ایران بزرگترین ثروت ماست و اون گنج بزرگ ما، اون سنگ‌هایی که در موزه بانک ملی هست نیست یا بانک مرکزی هست نیست. گنج اصلی مردم ایران این فرهنگ است. این یکی کشور ما و مردم ما رو نجات خواهد داد و الان هم راه افتاده خوشبختانه یک موج ایرانگرایی الان راه افتاده در ایران و همه علاقمند شدن به شاهنامه، به فرهنگ ایران، شناخت فرهنگ ایران و ازش دارن صحبت میکنن و خب این ثروت ما شاهنامه است، نه دریای نور و کوه نور. اینا ثروت ما. اون سنگ ها هیچ کاری برای ما نمیکنن، ولی این فرهنگ است که جامعه ما رو نجات میده و داره نجات میده. خوشبختانه اون تاریخ درخشانی که ما داریم اونیه که به ما هویت میده. ایرانی بودن فقط این سنگ و خاک و کور دره ها نیست. پدرعمر هم گفته قبلا تو برنامه، این فرهنگ است، این هویت ماست، اون تاریخی که هویت ماست و هر چقدر بیشتر اینو بشناسیم میتونیم به آینده ایران خوشبین‌تر باشیم که به نظر من الان ما داریم تو مسیر حرکت میکنیم. بنابراین نگران سقوط جمهوری اسلامی نباشین. سوریه هم هی اولش اومدن گفتن که این الان سقوط کرد، تروریستا اومدن. حالا دیدیم که اون آقای جولانی
کروات هم زد، اومد گفت اسلام هم یه حرفای این 1400 سال پیش زدن، ما الان لازم نیست به اون حرفا بریم. مردم عوض شدن، نمیشه مقاومت کرد در برابر آگاهی و این روشنگری که شده. به نظر من بعد از سر کار اومدن دونالد ترامپ که بوده 1 ماه دیگه است، کمتر از 1 ماه دیگه مونده، اتفاقات زیادی میفته. حجم روشنگری ها خیلی بیشتر خواهد شد از این که تا الان شده و میتونم بگم یک شتابی پیدا خواهد کرد و خیلی مسائل حل میشه و این هم باز دو مرتبه به نفع مردم دنیاست، نه فقط مردم ایران. خب ایران به خاطر حکومت فاسدی که در این سر کار است و صاحب قدرت هست و در ضمن تمام سیاستمداران فاسد دنیا یه جوری از این ایران رد شدن، یه جوری به ایران ربط پیدا میکنن. سیاستمداران بزرگ فاسد در دنیا یه جوری با این فساد جمهوری اسلامی آلوده شدن و این اسناد و مدارک به نظر من منتشر خواهد شد در همین شاید بگم ماه‌های آینده و تکلیف خیلی از آدم‌ها معلوم میشه، تکلیف خیلی از سیاستمداران، حتی چهره‌های شناخته شده‌ای که در داخل و خارج هستن، چه در داخل خود جمهوری اسلامی چه در اپوزیسیون جمهوری اسلامی هستن، اینها افشا خواهند شد که اینا واقعا چی کارن، کجا بودن، چقدر پول گرفتن، برای چی این کار میکنن، برای چی این نقشه بازی میکردن. اینا کمک میکنه برای اینکه بتونن مردم تصمیم درستری بگیرن، انتخاب‌های بهتری داشته باشن. پس خوشبین باشیم هممون و امیدوارم که سال خوبی پشت رو داشته باشیم. سال میلادی حالا نزدیک دیگه، چند روز دیگه این سال 2024 تمام میشه و وارد 2025 میشیم و همچنین در نوروز امسال امیدوارم که شاهد یک بازپسگیری کشورمون از دست این استعمار مدرن میتونم اسمش بذارم، جمهوری اسلامی که یک حکومت دست نشانده است و دست نشانده کمپانیای بزرگ است، بتونیم کشورمون پس بگیریم و کشورمون رو بسازیم. به سرعت کشور ایران ساخته خواهد شد. من فکر میکنم که به سرعت ما در حداقل خاورمیانه پیشی بگیریم از بقیه کشورهای خاورمیانه، هرچند که میتونیم از پیشرفته اونها هم استفاده بکنیم، از تجربیاتی که اونها داشتن. کشورهایی مثل امارات متحده، همین عربستان سعودی، اینا پیشرفته زیادی داشتن و میتونن تبدیل بشن و متحدین و دوستای خوب ما و بتونیم همه با هم این منطقه رو بسازیم. تمام اون منطقه‌ای که یک زمانی نامش ایران بوده حالا شده چندین کشوره، هممون با هم بتونیم این منطقه رو بسازیم. مردم خوشبخت باشن، راحت باشن، بتونن در رفاه و آرامش زندگی کنن. خوشبین باشیم هممون. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا بعد بدرود.